سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد فواید و مواد مغذی که در دانه کتان وجود داره و به روند کاهش رشد پروستات کمک میکنه ویدیو رو براتون تهیه کردیم. بسیاری از مردان از یک رژیم غذایی سالم در طول زندگی خودشون پیروی میکنند. مسلماً داشتن یک رژیم غذایی سالم نه تنها به سیستم بدن آنها کمک میکنه، بلکه یک رژیم غذایی سالم حافظ بدن خواهد بود و در کنار اون داشتن یک رژیم غذایی سالم در کاهش رشد پروستات کمک شایانی میکنه. مسلماً اصول تغذیه شامل این هستش که گوشت قرمز رو کمتر مصرف بکنید و سعی بکنید که در هفته مرغ و ماهی بیشتری، حداقل 2 وعده مصرف بکنید. همینطور میوه ها و سبزیجات بیشتر، ترجیحاً نوع ارگانیک اون رو مصرف بکنید و همینطور از آجیل، غلات کامل غافل نشید. در کنار این رژیم غذایی باید سعی کنید که از مصرف زیاد شکر، چربی های حیوانی و الکل خودتون رو دور نگه دارید. اخیراً محققان در رابطه با دانه کتان به دلایل فواید بیشماری دست یافتند. در مورد خاصیت دانه کتان میشه به 6 مورد اشاره کرد. اول اینکه دانه کتان حاوی فر رژیمی می باشد. دومی که از آنتی اکسیدان بالایی برخورداره و از سلامت قلب حفاظت میکنه. سوم اینکه محتوای اسید چرب امگا 3 بالایی رو داراست. چهارم در کاهش کنترل فشار خون نقش مهمی داره. پنجم کاهش دهنده کلسترول بد می باشه و ششم که یکی از مهمترین خاصیت دانه کتان هست، به علت وجود مواد لیگنان به جلوگیری از رشد سرطان پروستات کمک میکنه. اما موادی که در دانه وجود داره به نام لیگنان ها چه کارهایی رو انجام میدند؟ لیگنان ها در واقع ساختار مولکولیشون شبیه به هورمون زنانه استروژنه. بنابراین ارتباط مستقیمی با سرطان سینه و پروستات و هورمون محوری اون یعنی فیتواستروژن در ارتباطه. لیگنان ها شامل دانه های غلات به ویژه سبزیجات چیلی پایی، زردآلو، انواع توت‌ها و دانه کنجد میشن. با این حال دانه کتان در سطح فهرست غذاهای غنی از لیگنان قرار داره. مطالعه‌ای در سال 2013 از دانشگاه دوک بر روی دانه کتان انجام شد. در واقع هدف از این تحقیق بررسی قدرت مهار کننده رشد سلولی پروستات توسط مواد لیگنان بود. هنگامی که بعض کتان مصرف میشه، مواد خاصی به نام انترولیگنان که مانع رشد تومور میشه در خون آزاد و در نهایت سطوح بالاتری از این مواد در ادرار رو نشون میده که میتونه اون رو اندازه‌گیری کرد. تیم تحقیقاتی بر روی 161 مرد که برای پروستاکتومی برنامه‌ریزی شده بودند تحقیقاتی رو انجام داد. حدود 30 روز قبل از عمل جراحی آنها به 3 گروه زیر تقسیم شدند. گروه اول حدود 30 گرم در روز دانه کتان رو بدون رژیم کم چرب مصرف کردند. گروه دوم 20% کالری روزانه رژیم غذایی خودشون به دست آوردند و گروه سوم هیچ تغییری در رژیم خودشون انجام ندادند. برای اهداف این مطالعه تیم نمونه‌های ادرار قبل و بعد از آن رو برای اندازه‌گیری تغییرات در غلظت انترولیگنان انجام دادند. در ابتدا همه گروه‌ها اساساً غلظت مساوی داشتند، اما در پایان گروه مورد مطالعه کسانی که دانه کتان مصرف کرده بودند سطوح لیگنان بسیار بالاتری داشتند. گروه تحقیقاتی همچنین به نشانگرهای تومور از نمونه پروستات 147 بیمار دسترسی داشتند. در انتها آنها به این نتیجه رسیدند مردانی که با بالاترین غلظت انترولیگنان یعنی اونهایی که دانه کتان مصرف کرده بودند کمترین رشد ژن‌های توموری رو در پروستات تجربه کردند. همچنین در مورد افزودن دانه کتان به رژیم غذایی خودتون باید احتیاط رو به عمل آورید. بهترین فرم استفاده از بذر کتان به صورت آسیاب شده و ارگانیک اونه که میتوان اون رو در سوپ، سالاد، ماکارونی و روی اسموتی ها پاشید. همچنین میتوان اون رو در کلوچه ها یا سایر محصولات شیرینی خانگی اضافه کرد. همینطور باید به مقدار استفاده از دانه کتان هم توجه کنید،
چون در صورت استفاده بیش از حد از دانه کتان باعث تحریک روده میشه و منجر به اسهال میشه. اکثر افرادی که مکمل دانه کتان رو مصرف میکنن حدود 1 تا 2 قاشق غذاخوری در روز حدود 7 تا 14 گرم مصرف میکنن و به تدریج مصرف اون رو بیشتر میکنن. همینطور از مصرف روغن بذر کتان خودداری کنید، چون این روغن حاوی لیگنان نیست و از اونجایی که چربی خالصه و امکان اضافه وزن رو در شخص بیشتر میکنه، باید در مصرف آن اعتدال کنید. همینطور برای مصرف تخم کتان مقداری از این بذر رو بو داده و درون ظرفی در بسته در جای خنک نگهداری کنید. همینطور میتونید روزانه 1 فنجان تخم کتان ارگانیک رو تهیه بکنید و با استفاده از خردکن اونو پود کنید. پودر تخم کتان رو درون ظرفی ریخته و با مواد غذایی مانند ماست میل کنید. همینطور تحقیقات ثابت کرده که افزانه‌های تخم کتان به رژیم غذایی روزانه سبب افزایش سلامتی قلب و سلامت سیستم گوارشی می شود. از طرفی دانه‌های تخم کتان سبب کنترل وزن شده و پیشگیری کننده از سرطان نیز می باشد. همینطور تحقیقات اخیر حاکی از اونه که دانه‌های تخم کتان سبب کاهش کلسترول، تثبیت قند خون، جلوگیری از پوکی استخوان، کمک به کاهش وزن و افزایش سلامت سیستم ایمنی بدن و پیشگیری از سرطان میشه. همینطور بهتر از پودر تخم کتان رو در دمای اتاق نگهداری کنید. میزان مصرف تخم کتان برای افراد سالم و بزرگسال که در مصرف اون محدودیتی ندارند 1 قاشق سوپخوری در روز می باشد. همینطور برای افراد جوانتر بیشتر از 1 قاشق چایخوری تخم کتان در روز توصیه نمی شود. از اونجایی که تخم کتان حاوی فیبر بالایی است، برای وارد کردن اون در رژیم غذایی خود از میزان کم شروع کنید و به تدریج آن را افزایش بدید. 1 قاشق سوپخوری تخم کتان حاوی 36 کیلو کالری و 1 قاشق سوپخوری از تخم کتان آسیاب شده 50 کیلو کالری انرژی می باشد. از آنجایی که دانه‌های تخم کتان طعم و مزه سبک و ملایمی دارند، می توانید به چندین روش آن را در رژیم غذایی روزانه خودتون استفاده کنید. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو را لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که در قسمت کامنت تجربیات و نظرات خودتون رو در مورد دانه کتان برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اول کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.